اما از دور میبینن که یک اسب داره میاد که به جای ایرج روی اون یک صندوق هست. نوه ایرج رو پیش فریدون میبرن و بهش خبر میدن انگار خود ایرج دوباره متولد شده. دیدیم که ایرج برخلاف توصیه پدرش به سمت دوتا برادرش حرکت میکنه تا با اونها صحبت کنه و دل اونها رو به نوعی نرم کنه. همزمان فریدون هم یک نامه می نویسه برای دوتا پسرش سلم و تور و به اونها توضیح میده که من دیگه پیر شدم و هرچی از پادشاهی و جایگاه و ثروت دارم اینها رو برای 3 پسرهام میخوام. درباره پادشاهی هم برادر کوچکترتون ایرج انصراف داده و از پادشاهی کنار کشیده. شما هم کوتاه بیایید و این کینه و دعوا رو همینجا تمومش کنید. و بعد به اونها تذکر میده که ایرج به عنوان میهمان پیش شما میاد، ازش به خوبی پذیرایی کنید و به زودی هم به من برش گردونید، من منتظرش هستم. به نوعی نشون میده که نگران جان ایرج هست. ایرج مسیرش رو ادامه میده تا به برادرانش میرسه، همون جایی که 2 برادر جمع شدن و لشکریان خودشون رو هم آماده کردند، چون یکی از گزینه‌های روی میز حمله و جنگ بود. ایرج وقتی به محل استقرار اون 2 برادر میرسه، لشکریان سلم و تور که ایرج رو میبینن از زیبایی و عظمتش تحت تأثیر قرار میگیرن، بهش تعظیم میکنن و انگار پیش خودشون میگن که شایسته پادشاهی ایرج هست و به نوعی مهر و ارادت خودشون رو به ایرج نشون میدن. سلم و تور این صحنه رو میبینن و نگران جایگاه خودشون میشن و همونجا به همدیگه پیشنهاد میدن که کار ایرج رو باید تموم کنیم وگرنه جایگاه پادشاهی خودمون به خطر میفته. شب میشه، ایرج به خیمه خودش میره برای استراحت. چند ساعتی که از شب میگذره سلم و تور به سمت خیمه ایرج میرن. ایرج که از دور میبینه 2 برادرش دارن میان، به استقبال اونها میره، خوشحال میشه، محبت خودش رو ابراز میکنه، اما در چهره و رفتار تور و سلم نشانه‌ای از محبت و دوستی نیست. اون 2 برادر بحث پادشاهی رو پیش میکشن و به ایرج میگن ما برادر بزرگتر تو هستیم، اینطور آواره شرق و غرب شدیم اما تو بهترین منطقه پادشاهی بهت رسیده و این اصلا انصاف نیست، دور از عدالت هست، پدر ما رو فریب داده. ایرج هم مجددا با مهر و محبت جواب میده و میگه مسئله پادشاهی که حل شده، من انصراف دادم از پادشاهی و حکومت ایران هم برای شما باشه. آخر زندگی همه ماها مرگ هست، حکومتی که همراه با کینه توزی 2 برادر باشه، من اصلا این پادشاهی رو نمیخوام. اما سلم و تور انگار که اصلا نمیشنون ایرج چی میگه، هنوز عصبانی هستن به خاطر رفتاری که لشکریانشون در برابر ایرج انجام دادن و اون تعظیمی که به ایرج کردن. اینجا تور بدون اینکه پاسخی به حرفهای ایرج بده، اون صندلی فلزی، اون تخت زرین رو بلند میکنه و به سر ایرج میزنه. ایرج روی زمین میفته و به نوعی شروع به التماس کردن میکنه، به اونها یادآوری میکنه که از خدا نمیترسید، از پدر خجالت نمیکشید، من که پادشاهی رو تسلیم شما کردم، من فقط میخوام یک شهروند معمولی باشم، برای چی دارید به من حمله میکنید؟ اما انگار این 2 برادر اصلا صدای ایرج رو نمیشنون. تور خنجری رو که توی چکمه خودش مخفی کرده بود در میاره و باهاش ایرج رو میکشه. بعد سر ایرج رو جدا میکنه، سر بریده ایرج رو توی یک صندوق میگذاره و اون رو برای فریدون میفرسته با این پیغام که حالا تاج پادشاهی رو بر سر ایرج بگذار. بعد هم که مطمئن میشن جنگی قرار نیست در بگیره چون ظاهرا همه چیز تموم شده، لشکریان خودشون رو جمع میکنن و هر کدوم به قلمروی خودشون میرن. حالا اون طرف توی ایران فریدون منتظر ایرج نشسته، چشم به راه هست، شهر رو آذین بستن، مقدمات و تشریفات یک استقبال با شکوه رو فراهم کردند و همه منتظر هستند که ایرج به ایران برگرده. اما از دور میبینن که یک اسب داره میاد که به جای ایرج روی اون یک صندوق هست. فریدون این رو باور نمیکنه و خودش میره جلوتر و اون صندوق رو میگیره و وقتی در صندوق رو باز میکنه میبینه که سر ایرج توی اون صندوق هست. فریدون با دیدن سر ایرج عزادار میشه، چشماش نابینا میشه، همه شهر سیاه پوش و ماتم زده میشن، تمام بزرگان و پهلوانان کشور عزادار میشن. فریدون سر ایرج رو کنار خودش میگذاره و با یک عزاداری تلخ سلم و تور رو نفرین میکنه و از خدا میخواد که انقدر فریدون رو زنده نگه داره تا از نژاد ایرج کسی بیاد و انتقام ایرج رو از سلم و تور بگیره. این عزاداری چند روزی ادامه پیدا میکنه تا اینکه به فریدون خبر میدن همسر ایرج
باردار بوده. با این خبر دل فریدون شاد میشه و امیدش به انتقام زنده میشه. مدتی بعد همسر ایرج زایمان میکنه و یک دختر به دنیا میاد. اون دختر رو در لطف و ناز بزرگ میکنن تا به سن ازدواج میرسه. دختر ایرج ازدواج میکنه و الان نوه ایرج به دنیا میاد. نوه ایرج رو پیش فریدون میبرن و بهش خبر میدن انگار خود ایرج دوباره متولد شده، انقدر که شبیه ایرج هست. فریدون با دیدن نوه ایرج دوباره بیناییشو به دست میاره، خوشحالی به قلبش برمیگرده و اسم اون بچه رو منوچهر میذاره. منوچهر توی دربار بزرگ میشه، با آیین سلطنت آشنا میشه، هنرهای پادشاهی و کشورداری و جنگاوری رو یاد میگیره. وقتی به سن جوانی میرسه فریدون تمام گنجهای کشور رو به منوچهر میده، تخت و تاج رو به منوچهر میده و از تمام پهلوانان و سرداران کشور میخواد که مطیع منوچهر باشن. اینجا اولین بار اسم پهلوانان کشور برده میشه که مهمترین اونها قارن پسر کاوه آهنگر و سام پسر نریمان هست. این خبر به سلم و تور میرسه. به اونها خبر میرسه که الان منوچهر صاحب تخت و تاج ایران شده و کم کم میفهمن که دیگه اوضاع خوب نخواهد بود. از طرفی پیری و ضعف خودشون رو میبینن و از طرفی اوج و شکوه روزافزون منوچهر رو میبینن. سریع دست به کار میشن تا به نوعی منوچهر و فریدون رو از کینجویی و انتقام منصرف کنن، چون میدونن اگر منوچهر اقدام به کینجویی بکنه اونها شانسی در برابر فریدون و منوچهر نخواهند داشت. با دست پاچگی یک نامه‌ای می‌نویسن و میگن ما عذرخواهی می‌کنیم، ما پشیمان هستیم، تقدیر و قسمت این بود، شیطان ما رو فریب داد، ما خونبهای ایرج رو پرداخت می‌کنیم و یک نامه پرت و پلا و آشفته‌ای می‌نویسن تا فریدون و منوچهر رو از انتقام منصرف کنن. بعد توی اون نامه ذکر میکنن برای اینکه حسن نیت خودمون رو نشون بدیم منوچهر رو بفرست تا پیش ما بیاد، ما ازش بهترین پذیرایی رو انجام میدیم و اصلا پادشاهی مناطق خودمون رو هم به منوچهر میدیم. بعد هم اون نامه رو میدن به یک شخص دانا به همراه یک سری از گنجها و هدیه‌ها تا اون رو به دربار فریدون ببره. اون شخص به دربار فریدون میرسه، با دیدن عظمت و جایگاه فریدون و منوچهر تحت تأثیر قرار میگیره، تعظیم میکنه و البته فریدون هم از اون شخص پذیرایی میکنه، ازش استقبال میکنه. این یک رسم هست توی شاهنامه که هر وقت یک قاصد، یک پیغامبر به دربار یک پادشاه میره، اون پادشاه از اون شخص پیغامبر پذیرایی میکنه و بهش هدایایی میده، فارغ از اینکه اون شخص قاصد از طرف یک دشمن اومده باشه، از کدوم کشور اومده باشه، از چه جایگاهی اومده باشه. این یک رسم ثابت و تکرار شونده در شاهنامه هست. اون شخص هم پیغام سلم و تور رو به فریدون میرسونه و محتوای نامه رو براش توضیح میده، عذرخواهی و پشیمانی و شیطان ما رو فریب داد و تقدیر الهی و اینها. اما همونطور که میشه حد زد فریدون این حرفها براش قابل قبول نیست و با تندی و قاطعیت جواب دو پسرش رو میده. اول از همه یاد ایرج رو دوباره زنده میکنه و میگه من چطور منوچهر رو بفرستم پیش شما؟ یک بار ایرج رو برای شما فرستادم و شما اون رو کشتید. الان ازم میخوای که منوچهر رو پیش شما بفرستم؟ بله منوچهر رو میفرستم، اما با لشکر و سپاه و پهلوانان میفرستم برای جنگ و برای کشتن شما. من خودم میدونم که اگر یک پدر به جنگ پسرانش بره کار ناپسندی است، برای همین منوچهر رو به جای خودم به جنگ با شما میفرستم. اینکه شما میخواید توبه کنید و از خدا طلب بخشش کنید این یک چیزی است بین خودتون و خدای خودتون، ولی من انتقام ایرج رو از شما توی همین دنیا میگیرم. با خونبها و هدیه و گنج و اینها هم پسر من زنده نمیشه و ایرج بر نمیگرده. من سالها این کینه رو تحمل کردم تا بتونم از شما انتقام بگیرم. گنج و خونبها چیه؟ اون فرستاده هم که جواب فریدون رو میشنوه ناامید میشه و میفهمه که بخششی در کار نیست. جواب رو از فریدون میگیره و به سمت سلم و تور حرکت میکنه. فریدون و منوچهر هم آماده جنگ با سلم و تور میشن.